درود بر همراهان جان. لطفاً برای حمایت از کانال و مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال UAV ارمیرا سابسکرایب نمایید و زنگوله را روشن کنید. تاریخچه وسایل نقلیه بدون سرنشین قسمت اول. وسایل نقلیه کنترل از راه دور یا کنترل با هوش مصنوعی که به صورت عمومی درون نامیده میشوند به وسایلی گفته می شود که توسط انسان از راه دور یا به صورت خودمختار با هوش مصنوعی حرکت کرده و خدمات ارائه می دهند. این وسایل خودروها، انواع هواگردها و قایقها را در بر می گیرند که در قالب تجاری و نظامی خدمات ارائه می دهند. در این قسمت به معرفی و تاریخچه وسایل نقلیه هوایی بدون سرنشین می پردازیم. وسایل نقلیه هوایی بدون سرنشین در زبان فارسی مختصراً پهپاد که مخفف پرنده هدایت‌پذیر از دور و در استاندارد جهانی UAV نامگذاری شده است. پهپادها توسط خلبانان در ایستگاه زمینی یا به صورت خودمختار با هوش مصنوعی با درجه استقلال متفاوت به پرواز درآمده و خدمات ارائه می‌دهند. پهپادها ابتدا در طول قرن 20 برای مأموریت‌های نظامی که بیش از حد برای یک انسان وقتگیر یا خطرناک بود توسعه داده شدند و در خدمت داشتن آنها در قرن 21 برای ارتش‌ها به یک ضرورت تبدیل شد. کنترل هزینه‌ها و بهبود فناوری و تکنولوژی باعث شد تا پهپادها در برنامه‌های غیر نظامی مانند فیلمبرداری، سم‌پاشی، نظارت بر آتش‌سوزی و غیره استفاده شوند و در تعریف عمومی مدل‌های تجاری پهپادها نیز طراحی و تولید شدند. اصطلاحات و اسامی. در ابتدا نام درون در هوانوردی برای وسایل نقلیه بدون سرنشین هوایی استفاده می‌شد. این مدل‌ها برای تمرین خدمه تفنگ‌های ضد هوایی یک کشتی جنگی در دهه 20 و 30 میلادی استفاده می‌شدند. به همین دلیل این اصطلاح رایج یعنی کلمه درون سالهای طولانی برای هواگردهایی که هدف تمرینی بودند مورد استفاده قرار گرفت تا با افزایش تکنولوژی و پیشرفت فناوری انواع وسایل نقلیه خودران یا هدایت از راه دور پا به میدان عمل گذاشتند. پس از آن نام درون به صورت کلی بر تمام وسایل نقلیه خودران یا کنترل از راه دور در نظر گرفته شد. سپس نام UAV در حوزه قضایی ایالات متحده آمریکا برای وسایل نقلیه هوایی بدون سرنشین نظامی در نظر گرفته شد. با این حال سازمان FAA آمریکا هر نوع هواگرد بدون سرنشین را UAV تعریف می‌کند. اصطلاح UAS توسط وزارت دفاع ایالات متحده و اداره هوانوردی فدرال آمریکا در سال 2005 برای مجموعه یک وسیله نقلیه بدون سرنشین هوایی در نظر گرفته شد. یعنی یک پرنده بدون سرنشین در آمریکا UAV نام دارد و یک پرنده بدون سرنشین به همراه سیستم کنترل و هدایت UAS نامگذاری می شود. این نامگذاری تا سال 2030 اعتبار خواهد داشت. کشورهای مختلف برای وسایل نقلیه هوایی بدون سرنشین نامهای مختلفی را انتخاب کردند. برای مثال در ایران پهپاد نامیده می شوند. در بریتانیا ATM و SESAR، در کانادا RPAS نامگذاری می شوند که جملگی به معنی وسیله نقلیه هوایی بدون سرنشین می باشند. اگر محتوای این ویدیو برای شما مفید واقع شد، لطفاً آن را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.